اول من دو تا مقاله در هافینگتون پست چاپ کردم در مورد ایران و اسرائیل. اگر شما بزنید هافینگتون پست، حسام نوذری، ایران، اسرائیل، یک مقاله هست در مورد همکاری های ایران اسرائیل، همکاری های علم. ایران and Israel, can our ancient collaborations in science be revived? Can our ancient collaborations in science be revived? آیا میشه دوباره هم یاری های تاریخی خودمون رو زنده کنیم؟ یکی در این مورد بود و یک مقاله دیگه هم هست. من یهودی نیستم و سالها پیش یک دعوت نامه گرفتم برای سخنرانی در هدسه که بزرگترین مرکز تحقیقاتی اسرائیل هست و واقعا حیرت کردم، ندونستم، نفهمیدم چرا منو دعوت کردم و به اسرائیل رفتم و حیفم اومد که تنها یک سخنرانی علمی داشته باشم. درخواست کردم از مهمانداران که اگر امکان داره دو تا صحبت بکنم، یکی صحبت علمی بود و صحبت دومم در مورد رابطه تاریخی که میان ایران و اسرائیل هست. میان ایران و اسرائیل مرز مشترک نیست، میان ایران و اسرائیل مرز مشترک نیست. بنابراین ایران و اسرائیل یکی از زیباترین فرم‌های دیپلماسی رو بین خودشون ایجاد کردن. باسی سر زد به قرن‌های گذشته. ایران و اسرائیل زیباترین فرم دیپلماسی رو میان خودشون ایجاد کردن، چرا که مرز مشترکی میان این دوتا نبود. و چه خاطرهای خوبی من از این سرزمین دارم. در یکی از سخنرانی‌ها خاطرم هست که سری زدم به شوش و به آرامگاه استر و خاطرم هست که توی سالن جای سوزن انداختن نبود و دو سه تا ردیف نخست همه مثل یخ هیچ واکنشی نشون نمیدادن. خب من هم ایرانی هستم، یهودی نیستم و واقعا نمیدونستم حس اونها الان چی هست نسبت به صحبتهای. اما 10 دقیقه گذشت، باور کنید در چشمان بسیاری از اونها اشک رو دید. اشک شوق بود، اشک اشتیاق. و این رابطه تاریخی که شاید به این صورتی که من بیان کردم در مورد اون آگاهی نداشت و به همین دلیل حیفم اومد که اون رو نگارش نکنم و چاپ نکنم. بنابراین از شما خواهش میکنم حتما اون رو بخونید. هافینگتون پست، حسام نوذری و جروزالم پست، یکی از رسانه‌های بسیار سرشناس اسرائیل، یک صفحه مهم خودش رو اختصاص داد به این سفر من. عنوانش رو هم گذاشت لبخند. که چگونه واقعا لبخند میتونه دیوارها رو بشکنه. اگر شما بزنید جروزالم پست، حسام نوذری اون رو حتما میبینید. و بعد درخواست کردم که از دوستان اسرائیل اگر بتونیم یک سری هم بزنیم به منطقه فلسطینی نشین. به اتفاق دانشمندان اسرائیلی از دیوار رد شدیم، فکر کنم برای نخستین بار. اگر بتونیم یک صحبت هم در دانشگاه فلسطین داشتم و از اونجا به همراهی دانشمندان فلسطینی از دیوار رد شدیم و برگشتیم به هدسه. اصلا فوق‌العاده بود. این روز رو یک روز تاریخی بدونیم. من خاطرم از که یک مصاحبه هم داشتم با رادیو اسرائیل که ده ها بار مصاحبه پخش شد. و با این تمام کنم که وقتی که می رفتم فرودگاه، راننده یک ارتودکس بود، یک ارتودکس یهودی بود. با هم دیگه صحبت کردیم. وقتی که متوجه شد که من ایرانی هستم، گفت اگه دوست داری قبل از که به فرودگاه بریم یک جایی نوشابه‌ای با هم بزنیم. اینقدر لطف و محبت کرد. وقتی هم که به فرودگاه رسیدیم پول قبول نمی کرد. واسه اصرار می کردم، پول قبول نمی کرد. این واقعا یکی از زیباترین خاطراتم هست از این سفر. به دنبال این سفر یک بار دیگه دعوت شدم و یک بار دیگه و یک بار دیگه.
یک سخنرانی داشتم در تلاویو، یکی دیگه هم باز در تلاویو، یکی دیگه هم در وزارت دفاع بود در اسرائیل. و در اونجا یک خانومی دست بلند کرد بعد از که سخنرانی من تموم شد. یک خانومی دست بلند کرد و گفتش که من 30 سال هست که در ارتش اسرائیل خدمت میکنم. 30 سال هست که از جان خودم گذشتم در ارتش اسرائیل. اما امروز میخوام با صدای بلند اعلام کنم که من بچه کرمانشاه هستم. امروز میخوام با صدای بلند اعلام کنم که من بچه کرمانشاه هستم. خاطره خوب دیگه هم دارم، دوست دارم اینجا برای شما تعریف کنم از اسرائیل. اول قدم که توی خیابون ها میگذنید، یک جایی هست، خیابانی هست به نام کوروش که خب فوق‌العاده هست. اما زمانی که پای همکاری های علمی میاد، واقعا همکاری های علمی میتونن همه دیوارها رو بشکنن. چرا؟ چون در همکاری های علمی اکانتیبیلیتی هست، حساب پس دادن هست. یعنی اگر شما یک همکاری علمی کنید و موفق نباشه، شما رو اخراج میکنن، کسی با شما شوخی نداره. در کارهای علمی زیرو تالرنس هست، به یک دروغگو فرصت دوباره داده نمیشه، به یک هیله‌گر، به یک فریبکار. و اکانتیبیلیتی یعنی باید کار درست از آب در بیاد. و من چقدر خوشحال هستم که الان سالها هست در مورد دریاچه ددسی، بحرالمیت، در اسرائیل با همکارانم در اسرائیل، در مصر، در اردن همکاری میکنم. بسیار هم درخشان بوده، بسیار هم اثرهای سودبخشی داشته و امیدوار هستم در فردای ایران ما این همکاری ها رو گسترش بدیم، ما این همکاری ها رو گسترش بدیم در منطقه. و چقدر که نقطه مشترک میان ما هست، چقدر که نقطه مشترک میان ما هست. و واقعا از صمیم قلبم میگم، همیشه سپاسگزار خاطرهای خوبی هستم که از اسرائیل دارم، به خاطر دوستانم در اسرائیل. خاطرم هست یک بار سخنرانی میکردم یک جایی، موشک های شهاب شروع کردن به زدن. شهاب بود دیگه، ساخت ایرانم. اون آقایی که مادریتور بود به من گفت میخوای متوقف کنی. صدای آژیرم بلند شده. این موشک های شهاب بود که وارد فضای اسرائیل میشه از سوی ایران، ولی توسط حماس. حتی تعدادی از اسرائیلی ها از سالن خارج شدن. من در سالن موندم و به صحبتم ادامه دادم. حیفم اومد که قطعش کنه. و بعد خب اون موشک پرانی تمام شد و صحبت من تمام شد. همون قطع نکردن سخنرانی هم یک پیوند قوی تری میان ما ایجاد کرد. خاطرم از اون آقای مطرمتری گفت That says a lot about your character. خیلی خیلی خاطرات اونجا دارم. با یک آقای آشنا شدم به نام بهرام که در اسرائیل به دنیا آمده، اما اسمش بهرام بود. چقدر محبت کرد، در اسرائیل به دنیا آمده بود، یهودی، اما اسمش بهرام بود. و خاطرات بسیار فوق العاده با اون دارم.